گرفت چه بغضی این میانه گلو جا گرفت. عجب شعله ای در دلم پا گرفت، غم رهبرم جان ما را گرفت. نگاهم به خالی ترین صندلیست، دلم تنگ لبخند سید علیست. دلم تنگ لبخند سید علیست. فلک سوخت و در آتشین شعله ور، اگرچه غمش داغ و زد بر جگر. پر از شوق شد جانم از این خبر، علم را پدر داده دست پسر. علم را پدر داده دست